بزا جمعه نه بچه شنو مخلوق خامنه کنساری بدرسم رسکی Deve ataque, deve قلبو لكم كروبو تشادو Boruş ban! Boruş ban! Abu, hadi kolay. Kolay.
Bırakın! Bırakın! Давай! Петро! Хана! علاقه ما درباره حریف خود اسفاره شهر اسفاره بسیار معلومات ها داشتیم و ما وابسته با این دسته گوییم که سیستم تاکتیکی خود را یک هفته تیار کردیم و آنها گفتن هموند که این بارآور چون که ما در تمرین های خود علاقه گفته بودیم که در دسته اسفاره بسیارتر بازیگران با مهارتی که نه تنها در اسفاره بلکه در اسخط و خوجند بازی کردند و آنها وابسته با سن سال آنها توانستند یک بازی خوب نشان دهند ولی من از فرصت استفاده برده همون گوییم که حرکت های تیز بازیگران جوان خود با مانند عوض قمچینوف گوییم اکرموف زرحالشو و امیرجان باید در یک سمت خوب روانه کرده بودم در تمرین ها و این با آن آورده رساند که همون گلی که گوییم که در اولی قسم یکم انوشیروان قابلجان به دروازه حریف وارد کرد با ما یک قوه خوب بخشید و بعد از آن عوض قمچینوف یکی از نشانزنان بهترین لیگ یکم می باشد توانست که دو گل دیگر را وارد دروازه حریف کند و ما این بازی را با حساب 3-1 بریدیم. خب در مورد اونی که در دسته علاقه باز یک چند فوتبال بازی خوب در خط حمایت به دسته شما پیوست شد این فوتبال بازان چی کمک کرده توانستند و من در رفتی بازی به شما چی کمک میشه؟ بله وقتی که ما گل سوم را وارد دروازه اسفاره کردیم ما علاقه سیستم تاکتیکی خود را از گوییم که 4-5-1 به 4-1-4-1 مبادله گردانیم چون که مقصد از آن عبارت بود که چون که ذکر کردین در دسته ما منم شهرت حسن نجمیدین بله
اینا بازیگرانی میباشند که به توانستند که خط محافظت را نقض دفاع کنند. رحمت به بچه‌ها که امروز بازی خیلی خوب نشان دادن و ما توانستیم که با حساب 3-1 به دسته اسفاره غالب بودیم. و ما کوشش میکنیم که بازی آینده با پنجشیر است در سفر کوشش میکنیم که حداقل یک امتیاز از سفر به خانه آوریم. میندارم از همدسته های هم از سرپرستان دسته که و خصوصا ما رو خیلی خوب دستگیری میکنن. و من سال دوم است که در دسته هولبوک نویه وسط بازی میکنم و ما امسال نیت داریم که حداقل دستگانه قرار گیریم که ما نیت ما امسال برآمدن به لیگ عالی است.